یک چند پرچه شعری از دیوان حافظ. به همه شما طبی بولیده و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ابرندان مکنه زاهد پاکیزه سرشت، که گناه دیگران بر تو نخواهند نوشت. من اگر نیکم اگر بد، تو برو خود را باش. هر کسی آن درود عاقبت کار که کشت. همه کس طالب یارند، چه هوشیار چه مست. همه جا خانه عشق است، چه مسجد چه کنشت. سر تسلیم من و غشت دری میکده ها، مدعی گر نکند فهم سخنگو سر و خیشت. ناامیدم مکن از سابقه لطف ازل، تو پسی پرده چی دانی که کی خوب است و کی زشت؟ چی دانی؟ نه من از پرده تقوا به در افتادم و بس، پدرم نیز بهشتی ابد از دست بهشت. بوی فردوس لطیف است ولیکن زنهار، تو غنیمت شمر این سایه بید و لب کشت. حافظا روز اجل گر به کفاری جامه، یک سر از کوی خرابات برندد به بهشت. واعظان این جلوه در بالای منبر میکنند، چون به خلوت میروند آن کار دیگر میکنند. مشکل دارم ز دانشمند مجلس باز پرس، توبه فرمایان چرا خود توبه کمتر میکنند؟ گویا باور ندارند روزی داوری، که این همه قلب و دغل در کار داور میکنند. یا رب این نو دولتان را بر خر خودشان نشان، که این همه ناز از غلام ترک و استر میکنند. ای گدای خانقه برجه، که در دیر مغان می دهند آب و دلها را توانگر می کنند. حسن بی پایان او چندان که عاشق می کشد، زمره دیگر به عشق از غیب سر بر می کنند. بر در میخانه عشق ای ملک تسبیح گوی، کن در آنجا طینت آدم محمر می کنند. صبحدم از عرش می آمد خروش عقل گفت، قدسیان گوی که شعر حافظ از بر می کنند. یا رب سبب احساس که یارم به سلامت، باز آید و برهاندم از جنگ ملامت. خاکی رهیان یاری سفر کنده بیارید، تا چشم جهان بین کنمش جای اقامت. فریاد که از 6 جهتم راه ببستند، آن حال و خط و زلف روخی آرز و قامت. امروز که در دست تو هم مرحمت کن، فردا که شوم خاک چی سود اشک ندامت. ای آن که به تقریر و بیان دم زنی از عشق، ما با تو نداریم سخن خیر و سلامت. درویش مکن ناله ز شمشیر اخیبا، که این طایفه از کشته ستانه غرامت. در حرقه زن آتش که خم ابروی ساقی، بر می شکند گوشه محراب امامت.
خاشا که من از جور و جفای تو بنالم، به داد لطیفان همه لطف است و کرامت. کوته نکند بحث سر زلف تو حافظ، پیوسته شد این سلسله تا روز قیامت. دیر است که دلدار پیام نفرستاد، ننوشت سلام و کلام نفرستاد. صد نامه فرستادمان شاه سواران، پیک ندوانید و سلام نفرستاد. سوی من وحشی صفت عقل رمیده، آهو رویش کپ خرام نفرستاد. دانست که خواهد شدنم مرغ دل از دست، و از آن خط چون سلسله دام نفرستاد. فریاد فریاد که آن ساقی شکرلب سرمست، دانست که محمورم و جام نفرستاد. چندان که زدم لاف کرامات و مقامات، هیچم خبر از هیچ مقام نفرستاد. حافظ به ادب باش که واخواست نباشد، گر شاه پیام به غلام نفرستاد. گل در بر و می در کف و معشوق به کام است. سلطان جهانم به چنین روز غلام است. گوشه میاره در این جمع که امشب، در مجلس ما ماه روح دوست تمام است. در مذهب ما باده حلال است، ولیکن به روی تو ای سرو گلندام حرام است. گوشم همه بر قول نی و نغمه چنگ است، چشمم همه بر لعل لب و گردش جام است. در مجلس ما عطر میامیز که ما را، هر لحظه از گیسوی تو خوشبوی مشام است. دل می رود ز دستم صاحب دلان خدا را، دردا که راز پنهان خواهد شد آشکارا. کشتی نشستگانم ای باد شرطه برخیز، باشد که باز بینیم دیدار آشنا را. 10 روزه مهر گردون افسانه است افسون، نیکی بجای یاران فرصت شما را یار. در حلقه گل و مل خوش خواند دوش بلبل، خاطی صبوح و حبو یا ایها السکارا. ای صاحب کرامت شکرانه سلامت، روز تفقد کن درویش بی نوارا. آسایش دوگ تو تفسیر این 2 حرف است، با دوستان مروت با دشمنان مدارا. در کوی نیکنامی ما را گذر ندادند، گر تو نمی پسندی تغییر کن قضا را.
رو